در قسمت‌های قبلی دنیای رزمی ما دیدیم که هیوی رفتش و این کارگرا رو جمع کرد و شروع به کار کردن و در حال پیشرفت کردن بودن و خلاصه در حال پیشرفت بودن که یهویی پدر هیوی داد میزنه و میگه تمام سالهای عمرم رو به هم پس بده. هیوی میگه دارید راجع به چی صحبت میکنید؟ که پدر هیوی میگه اگه میتونستی اینقدر راحت سندان و چیزای آهنگری بسازی چرا زودتر نکردی؟ هیوی هم میخندید و میگفت الانم خیلی دیر نیست، شما باید دوباره از اول اگه دیر کنی یعنی دیر کردی، دیگه حرفی باقی نمیمونه. که هیوی هم بحثو عوض میکنه و میگه بگذریم، اینجا یه خورده خلوت نشده؟ که پدر هیوی میگه آره، غالبگیرا رفتن یه خورده استراحت کنن. که هیوی هم میگه آره، فکر کنم باید به زودی یه جفت سندان آهنگری بخریم، تعداد شکشکارا هم رفته بالا. که پدر هیوی هم تایید میکرد. تمام اون روز رو نوبتی کار کردیم و تونستیم 22 تا خیش آهنی بسازیم. ساخت از خیش آهنی کمتر از 4 روز طول کشید. همچنین طوری زمان مثل برق و باد گذشت که 6 ماه رفت. ما کارگرهای هیوی رو میبینیم که دارن با نظم و ترتیب چکش میزنن. هیوی رو میبینیم که لباسای نو پوشیده و میگه خب حالا میشه گفت این یه جورایی در حد آیر مکس نایکه و شروع به خندیدن میکنه. و یه نفر وارد میشه و هیوی در جواب میگه خوش اومدید مدیر لی. که این رئیس هم به نظر میرسید گزارش آورده بود و میگه رئیس گزارش امروز کارگاه مورد تایید منه. و این یارو هم مدیر کارگاه آهنگری جو هستش. هیوی میگه درسته، همین انتظار رو هم داشتم. ساختمان داستان امروز هم مثل همیشه گل کاشت. مدیر هم میگه با اینکه حامیان مالی داریم که ازمون حمایت کنن، ولی سطح کارگاه ساختمون سوسان هنوز هم خیلی پایینه. هیوی هم میگه حالا سطح مهارتشون یه چیز، مشکل اصلی ما سرسخت بودنشه. ساختمان داستان حامیان مالی خیلی بیشتری داره. و به این یارو مدیره میگه با مهربونی خورده کارگرای ساختمان داستان رو ترغیب کن. که ما متوجه میشیم کارگاه آهنگری جو رو به 3 بخش تقسیم کرده. ساختمان داستان متشکل از اعضای اصلی، اونجا جاییه که محصولات آهنی بزرگ را ساخته میشه، درها، دیوارها و ساختمان سوسان متشکل از نیروهای تازه استخدام شده هست و جایی که بیل، داست و چیزای باغبونی و سایر محصولات کوچیک آهنی تولید میشه. ساختمان گیسان این بخش جدیدیه که گاف صندوق، قفل کالسکه، رکاب، چرخهای آهنی و بقیه فناوری‌های جدید تولید میشن. که در جواب به این که هیوی گفته بود با مهربونی ترغیبشون کن، مدیره میگه حتما این یادم میمونه، از اینها گذشته. هیوی هم میگه دیگه اتفاقی افتاده؟ که مدیره هم میگه بله، یه مهمون محترم تشریف آوردن. که هیوی هم خودش متوجه میشه و میگه ظاهرا بی هیونگ نیم رسیده تو مهمون خونه سیاره. و این مدیرم تعظیم میکنه و میگه 2 ساعت قبل رسیدم، منتظرن که وظایف روزانتون تموم شه. که هیوی هم داد میزنه و با عجله میگه باید اینو زودتر میگفتی و میده و میره پیش اون یارو بی هیونگ نیم. که یهویی از در وارد میشه و میگه خدایا هیونگ نیم. و اون یارو هیونگ نیم هم که به نظر میرسه این تاجر است میگه ها داداش حالت چطوره؟ هیوی هم میگه از آخرین باری که 3 روز پیش با هم مس کرده بودیم هنوزم احساس حالت تهوع دارم، دوباره که نمیخوای داداش کوچیکت رو بکشی مگه نه؟ یا اون مردم میگه نه بابا، این داداش تاوت هم وضعش بهتر از تو نیست، فقط خواستم قبل اینکه به گروه تجاری برگردم ببینمه. که هیوی هم میگه دیدی نباید تظاهر میکردی، اذیتت نمیکنه، این حقته. و میخندید. و این یارو هم میگه فقط واسه این بود که معتهای اون می خونه زیاد به هم نمیسازه، دفعه بعد حتما برنده میشم. که بچه ها ماوتای نوعی مشروب غلیظ چینیه. که هیوی میخنده و میگه اون چیزهایی که قولشو داده بودی رو آوردی دیگه؟ آره. این یارو نیمم بد نگاه میکنه هیوی.
و میگه فعلا 4 برابریم، پس فعلا خوشحال نباش. بگذریم همش بهم میگی جونگ جای هیونگنیم، جونگ جای هیونگنیم، جونگ جای دیگه کدوم خریه ها؟ هیوی هم میخنده و میگه هیچکی یه بنده خداییه. که اینطوری که هیوی داشت میگفت چپ داشت نگاش میکرد این یارو تاجره. که اون تاجره میگه خب هنوزم داری رو مسئله حامیان مالی کار میکنی درسته؟ هیوی هم در جواب میگه درسته، باید یه خورده روش فکر کنم. که تا این یارو تاجره میگه با دقت در مورد این مورد عمل کردن خوبه، ولی دیگه وقتی نداری. مدت زمانی که میتونی از اسم گروه تاجری اژدهای آتشین به عنوان پوشش کارات استفاده کنی هم خودش حدی داره دیگه. هرچقدر هم محتاط باشی، همه میدونن محصولات آهنی ارزونی که الان توی بازار پخش میشن متعلق به کارگاه آهنگری قبیله جو هستن. که این یارو هیوی هم بهش معلم میداد و میگفت هنوز زوده واسه این کار، هنوز زوده. که این تاجر ادامه میداد و میگفت من الان 6 ماهه که دارم محصولاتت رو تو کل آنهایی پخش میکنم. هر چقدر هم احتیاط کنیم، حتی با یه حساب سرانگشتی هم میتونیم بفهمیم ماهیانه صدها گاری کالاها رو منتقل میکنن. فقط یه احمق ممکنه که اصلا حرفشو کامل نمیکنه و میگه امکان نداره مردم نفهمن کالاهایی که ما میفروشیم ساخت کارگاه شماست. هیوی هم انگار به این مسئله داره فکر میکنه. به علاوه تو این مدت هر کی با یه نگاه به اندازه در ورودی فعلی کارگاهتون میتونه بفهمه که چقدر درآمد داشتید. بذار از لامپ‌های آهنی شما شروع کنیم. اگه سربازا همین الان بریزن اینجا بگیرنت، بعدش ازش بازجویی کنن، چی کار میکنی؟ که یارو میگه دیگه چیزی نمونده که پایه و اساس کارگاه آهنگری جو از هم بپاشه. با منم حتما به خاطر تامین اون لامپ ها براتون به درد سر میافتم. هیوی هم یه طوری که اصلا براش مهم نبود میگه ولی هنوز که این اتفاق نیافتاده نه؟ اون یارو هم فشاری میشه و میگه چرا اینقدر سادلوی از قصد جوری رفتار میکنی که من عصبانی بشم؟ آره انگار چیزی نمیدونی اصلا. تا حالا اونا فقط حواسشون به گروه اژدهای آتشین بوده، دیگه چیزی نمونده که ما هم از ما در بیاییم. چون نمیشناسی اون افسرها رو راحت میتونی اینا رو بگی، نمیدونی اون افسرها چه سگ‌هایی هستن. یوی هم میخنده و میگه او یارو هیونگنیم، میتونی خیلی راحت مثل همین الان جلوش رو بگیری، بذار ببینم. و یه کتابیو در میاره. که اون یارو هم تاجر با خودش میگه بازم این کتاب کوفتی شده رو برد. و هیوی میگه همونطوری که هیونگنیم گفت یه سری شایعاتی این اطراف شنیده میشه. 7 روز قبل من پیش مقر گروه تجاری گنجینه بزرگ وایسادم و آهان آره دیروزم پیش گروه تجاری شیر سفید. و شروع میکنه به خندیدن و ادامه میداد یه جورایی میدونستن که عادت دارم کفش جمع کنم و به هم یه جفت کفش ابریشم بافت دادن. به نظرت واسه چی؟ پیشنهادشون هم حسابی خوب بود. پیشنهادشون 80% قیمت بازار بود. البته به این راحتی هم نیست مگه نه؟ شاید اونها هم مثل هیونگنیم بتونن تمام این فشارهای خارجی رو از کار بندازن. که اون یارو تاجره کتاب از دستش میکشه و میگه دیگه این چرت و پرتا ادامه نده، قلبم ضعیفه. و ادامه میداد این یارو تاجر و میگفت فکر کردی مردم فقط تو روابط به فکر سود هستن؟ روابط بین افراد به خاطر پیوند احساسیه. الان وقتش نیست که اینطوری با هم حرف بزنیم. مشکل الان اون افسرا نیستن. الان 1 ماهی شده که تاجرها با هم متحد شدن و روبروی گروه تجاری ما دست به اعتراض زدن. احتمالاً دیر یا زود به سر تو هم خراب میشن. و این مثل اینکه یه هشدار بود که میگفت حواست به این تاجرها باشه. و میگفت چون دیگه چیزی واسه از دست دادن ندارن اون تاجرها. و هیوی هم میگفت اگه مشکل اینه قبلا یه فکری واسش کردم. یارو گفت بازم فکر کردی؟ چه فکری کردی؟ بگو. هیوی هم میگفت فقط نگاه کن خودت متوجه میشی. و این یارو تاجر هم میگفت هرچی مشکل به آهن ربط داشته باشه، هرچی مشکل سریعتر حل بشه بهتره. بهترین کار اینه که مستقیما دنبال استاد بانک بگردیم. ولی اون همینطوری یه کارگاه ساده حمایت نمیکنه. باید هرچه سریعتر یه رابطه‌ای باهاش ایجاد کنی. و هنوز مشخص نیست این یارو استاد بانک کیه. و هیوی هم میگفت فکر میکنی توی 1 ماه فعالیت کارگاه آهنگری جو درآمد فروش خالصم چقدر بوده هان؟ یا اون یارو هم میگفت نمیدونم،
600 سکه نقره یا به عبارتی 60 سکه طلا. که اون یارو با خودش میگفت چی 60 سکه طلا؟ حتی بین ما تاجرها هم جاهای زیادی اینقدر در نمیارن. یحیی میگفت من به صورت مداوم به افسرها رشوه دادم. میشه گفت این مشکل رو با رشوه حل کردم. من از افسرها ترسی ندارم، ولی منو بیشتر از همه افرادی میترسونن که میخوان خود کارگاه آهنگری جو رو ببلعن و به دست بیارن. افرادی که خود افسرها هم ازشون میترسن. افرادی که قانون این کشور هم براشون هیچه. گروه خون آهنین که برای کسب سود بیشتر به هر کاری دست میزنه. افرادی که میتونن در عین حال سپاسگزاری رو از نفرت جدا کنن، دشمنهاشون رو هم مشخص کنن. و اون یارو هم میگفت جیانکو و هیوی هم میگفت پس دیگه تصمیمم رو گرفتم. و دست میکنه انگار تو این چاییه چیه و یکم از آبشو برمیداره و میماله به میز. گروهی مملو از شاگردانی که برای قبیله ژنرال های خانواده سلطنتی هستن، فقط ترس از ضربات شمشیرهاشون کافیه تا اشرال به لرزه بیفته. رهبران 5 قبیله که استاد شمشیرزنی هستن و در طول تاریخ جیانکو همیشه در رأس نظام طبقاتی بودن، که اون یارو میپره وسط حرفشو میگه امکان نداره تو، و میگه نامجون کاری میکنم که حاکم آنهایی بشه حامی من. و بچه ها نامجونگ هم قصر جنوبیه. و قصر جنوبی چیه؟ قصر جنوبی قبیله بزرگ نامجونگ هست. شمشیر زنان بزرگ آسمانی، بهترین ها در جهان، شمشیر زنهای عظیم دشتهای مرکزی. به نظر میاد یه جای خیلی گردن کلفت و قدرتمندی بود واسه خودش. که اون یارو تاجره اون صندلیش میفته و میگه داداش تو فکر میکنی این اصلا شدنیه؟ و سکانس میره روی چند روز قبل از نشست خدمتکارها پایین شهر آنهایی، بخش جانگ بونگ. هیوی از یه یاروی سوال میپرسه که اینجا چه خبره. اون یارو هم میگه شنیدم دارن سر فاش خونه میجنگن. که اونجا یه صدای داد و فریاد یه نفر میاد و میگه ظاهرا زبون منو نمیفهمی، پس بیا توافق کنیم که فاش خونه به برنده این مبارزه میرسه. که هیوی هم که داره واسه اولین بار یه دعوا داخل این زندگیش میبینه میگه داره واقعا میجنگن. که یهویی اون 2 نفر با شتاب زیاد طوری که چشم عادی نمیدیدشون به سمت هم هجوم میبرن و شمشیرهاشون به همدیگه میخوره و ضربات سریعی رد و بدل میکردن. و هیوی هم شوکه شده بود و میگه این مبارزه اهل کجان؟ و اون یارو هم میگه اون مردی که کارد گنده دستشه اسمش هو وانگ مونه، اون یه سرباز ارتشه که میخواد واسه خودش اسمی دست و پا کنه، ولی در اصل مبارزه واقعی نیست. و اونی هم که شمشیر دستشه یه خلافکاره، ولی من اون رو در سطح جنگجو واقعی نمیبینم. و بچه‌ها این افرادی که اینجا دارن مبارزه میکنن به نظر میان افراد خیلی قدرتمندی هستن. هیوی با خودش وقتی میشنوه که اینا میگن اینا حتی در حد رزمی کارم نیستن، میگه که دارین میگین اینا اصلا جنگجو هم به حساب نمیان. و مبارزه اونا رو داره میبینه که چطوری با سرعت زیاد شمشیر میزدن و به جون هم افتاده بودن. خلاصه که یهویی شمشیر اون یارو رفت جلوی صورت این یارو قرمزه و یهویی یه نفر تا اومد این یارو سفیده این قرمزه رو بزنه بکشه، با سنگ پرتاب میکنه به شمشیر این یارو سفیده. تو اون یارو پیرن سفیدم میگه تو کی هستی؟ که صدای اون یارو میاد و میگه ای قانون شکنها، اگه فقط یه ثانیه ازشون چشم برداری این حشرات موذی شروع میکنن به وول خوردن. ای کرمهای بدبخت، هر 2 تاتون گم شید. که به نظرم میاد یک یاروی این حرفا رو داشت میزد که تقریبا لباس آبی رنگی پوشیده بود. که این 2 تا هم که درگی بودن میگن بله قربان چشم، انگار هر دوشون از این یارو حساب میبردن و سریعا فرار کردن. و هیوی میگه خیلی خیلی باحاله. بعد از اون اتفاق مصمم شدم که به قصر جنوبی برم. که بعد برمیگردیم به ادامه صحبت با این یارو تاجر. و هیوی میگه اولین باری که اومدم ببینمت رو یادته؟ که این تاجر هم میخنده و میگه مگه میشه یادم بره؟ هیوی میگه درسته، حتی خودم هم انتظار اون نتیجه رو نداشتم. صادقانه بخوام بگم تنها چیزی که اون موقع میتونستم بهت پیشنهاد کنم عزم خودم بود و با این حال تو بهم سکه نقره دادی. این تاجر هم شروع به خندیدن میکنه و میگه از زمان به عقب برمیگرد، جای 1000 تا سکه بهت 10,000 تا سکه نقره میدادم. که هیوی هم میگه این بار میخوام دلو بزنم به دریا و به قصر جنوبی برم.
که انگار هیوی میخواست بره به قصر جنوبی، شاید که رزمی کار بشه و میگه دیگه چیزی واسه از دست دادن ندارم، دیگه جونم رو که نمیتونم بگیرن میگیرن. که این یارو تاجرم میگه همینطوره، هرچی نباشه مگه موقعی که میخواستی این کارگاه رو هم بسازی با دست خالی شروع نکردی؟ اگه همه چی خوب پیش رفت و قضیه قصر جنوبی نتیجه داد، ما رو فراموش نکنی. که هیوی میگه همینطوری مجانی انتظار داری فراموشت نکنم؟ که این یارو تاجرم فوشش میداد و میگه خب دیگه باید بره، اگه اتفاقی افتاد حتما بهم خبر بده. هیوی هم تعظیم میکنه به نشانه احترام و میگه تو راه مراقب خودت باش. تاجرم میگه ممنونم برادر. که این یارو مدیر لی میاد و میگه رئیس، پیشگام راه اندازی کارگاه مایلن شما رو ببینن. که هیوی هم میگه پدرمو میگی؟ بعد هیوی هم میره به دیدن پدرش و میگه ازم خواست با سر و وضع رسمی بیام، برام سوال شده اینجا چه خبره یعنی. که هیوی میگه پدر. اون یارو پدر هیوی هم میگه همونجا بمون و انگاری با یک جعبه بنفش رنگ داشت میومد سمت هیوی. هیوی هم میگه چشم پدر. پدر هیوی میاد روبروش میشینه و هیوی هم میگه دارین چرا اینطوری میکنید؟ با پدر هیوی میگفت من دقیقا نمیدونم چند نسله که این آیتم در قبیله ما داره دست به دست میشه. این آیتم رو ماورایی در نظر میگیرن که به بزرگ خاندان جو ماندوک تعلق داشته. البته متاسفانه نمیشه با اطمینان گفت که واقعا متعلق به خودمونه یا نه، ولی از وصیت جدمون مبنی بر تحویل این آیتم به نماینده قبیله در هر نسل اطمینان کامل مطمئنم و من امروز میخوام اینو بدمش به تو. بقیه هرچی هم بگن اونی که قبیلمونو احیا کرد تو بودی، تو مناسب ترین فرد برای رهبری نسل جدیدی. پدر شما چطور میتونید همچین چیزی رو بگید؟ اینا همش به لطف شما ممکن شده. در زمان 22 نسل قبیله جو هستی، من جوسون این رو اعلام میکنم. به سر دومم هیوی رئیس قبیله میشه. و هیوی میگه چی؟ با خودش اینا رو میگه چرا یهو خاطرات هم زنده شد؟ منظورش از خاطرات هم خاطرات خودش بوده. تو زندگی قبلیم پدرم هم یه گردنبند یاقوت رو همینطوری بهم داده بود و وقتی جعبه باز میشه میبینه داخل اونم باز یه گردنبنده. پدر هیوی میگه قبل اینکه اینو به شخص دیگه‌ای که لیاقت رهبری قبیلمون رو داره بدی، همیشه با خودت نگرش دار. این وظیفه افرادیه که گردنبند یویچاون رو دریافت میکنن. و هیوی که شوکه شده بود میگه پس این یعنی گردنبند جواهر قبیله جوه و اگه میراث خانوادگیمون باشه پس یعنی من وارد بدن جد قدیمی خودم شدم. و میگه چی؟ این انرژی؟ ظاهرا این پسر یکی از اولادیه که قبلا شاهد دوران یوچئون بوده. پدر بزرگ شما موافق نیستین؟ این بدون شک انرژی یوچئونه. با این مقدار انرژی فکر نمی کنی اون ممکنه یه پیرو پاک راه بودا باشه؟ که این صدا هم معلوم نیست چیه ولی ما باز میگیمشون. که میگه حق با توه، حتما همینطوره، غیر این امکان نداره، به این حوادث نکن. و اینجا دوران به دوره زمانی و پیدایش تا اتمام جهان اشاره میکنه بچه‌ها. که صدا ادامه میدادن مگه اصلا این ممکنه؟ مگه میشه تو این دوره هم یه شاگرد بودا وجود داشته باشه؟ چون شاهد دوران یوچئون بوده حتما داخل یشم ارغوانی گرفتار شده. که هیوی هم تمام این صدا رو میشنید که از این گردنبنده و میومدن و میگه چی؟ بلند داد میزنه. که پدرش هم میگه مشکلی پیش اومده. هیوی میگه این یشم ارغوانی میتونه صحبت کنه. که اون گردنبنده هم میگه پس صدامونو میشنوه. مگه میشه؟ این یعنی ما میتونیم با این پسر جوون ارتباط برقرار کنیم؟ و میخندن و میگن عالیه. و بچه‌ها اسپویل نمیخوام بکنم ولی به نظر میرسه، به نظر من اینایی که دارن صحبت میکنن اجداد هیویان. که پدر هیوی میگه منم بعد اینکه واسه یه مدت خیلی طولانی بهش خیره شده بودم رویای عجیبی به سرم زده بود. چون یه شی عادی برای تو نیست پس همیشه آماده این حالتها باش. که هیوی هم میگه باشه و پدر هیوی هم میره دیگه. که از توی جواهر یک مردی میگه سکوت. ممکنه بپرسم اسم چیه مرد جوان؟ که هیوی هم تعظیم میکنه میگه من جو هیوی هستم، من حالم خوبه، لطفا راحت صحبت کنید. اگه صدامون رو میشنوی یعنی انرژی روحیت با اولاد نسل‌های بعدی ما در ارتباطه، ولی چطوره که ما نمیتونیم این رشته پیوند رو ببینیم؟
که هیویا میگه رشته پیوند منظورتون چیه؟ به عنوان فردی که از نسل‌های آینده برگزیده شده و مورد لطف یشم ارغوانی شده توانایی‌های بی‌نظیری دریافت می‌کنی. در عوض سرنوشتت با یشم ارغوانی گره می‌خوره. به عبارت دیگه یه رشته شما رو به هم پیوند میده. وقتی که عمرت به پایان برسه از طریق همین پیوند روحت به رشم ارغوانی تعلق پیدا میکنه، ولی ظاهرا تو همچین رشته پیوندی نداری. هیویا هم میگه داری در مورد لطف و محبت یشم ارغوانی صحبت میکنین، توانایی‌های خارق‌العاده‌ای داره که اون مردم میگه درسته. دریافت فوری بعضی از توانایی‌های خاص کاملا مرسومه، وگرنه یکسان بودن انرژی روحی با اولاد نسل‌های بعدی ما بی جواب میمونه. که هیویا هم میگه منظورتون از توانایی‌های خارق‌العاده دیگه چیه؟ که در قسمت بعدی بچه میبینیم که جریان چیه. خلاصه هرچی از اینجا به بعد داستان داره اوج میگیره به نظر میاد. و آره تا ویدیوهای بعدی، خداحافظ.